تیتر اول امشب: آتش سوزی گسترده در جزیره لسبوس. بزرگترین کمپ پناهجویان یونان در آتش سوخت. آوارگی پناهجویان ایرانی و افغان در پی نابودی کمپ موریا. اتهام تازه دادگاه انقلاب علیه نازنین زاغری. وضعیت نامعلوم شهروند ایرانی بریتانیایی در آستانه پایان 5 سال محکومیتش. و توقف موقت آزمایش‌های دانشگاه آکسفورد برای تولید واکسن در پی بروز واکنش منفی در یکی از افراد مورد آزمایش. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. آتش سوزی عظیمی بزرگترین اردوگاه پناهجویان را در یونان به کل از بین برده. پناهجویان اردوگاه موریا در جزیره لسبوس ناچار به تخلیه محل شدند. گفته شده حدود 13,000 پناهجو در این اردوگاه ساکن بودند که خیلی از اونها ایرانی و افغان هستند. وزارت مهاجرت یونان با فاجعه خوندن این واقعه گفته خیلی از پناهجویان دیگه سرپناهی ندارند. در طول نیم ساعت آینده گروهی از خبرنگاران و کارشناسان ما را همراهی می‌کنند. اول ما بریم به یونان. مرجان و محسن، دو پناهجوی ایرانی از جزیره لسبوس با ما هستند. با خانم مرجان شروع می‌کنم. وضعیت پناهجویان الان چطوره؟ سلام آقای فرهزاد، وقتتون بخیر. دیشب پناهجوی کمپ موریا به خاطر قرنطینه و شیوع کرونا ویروس و نبودن پروتکل‌های بهداشتی و امکانات بد بهداشتی و در واقع نبود امکانات اولیه زندگی اقدام به اعتراض کردند که متاسفانه همراه با خشونت پلیس و شلیک گاز اشک‌آور بوده و منجر به آتش سوزی بزرگی توی این کمپ شده که به خاطر عدم اطفاء به موقع حریق به فاصله چند ساعت کل کمپ آتش گرفت و خاکستر شد، چون این کمپ بخش وسیع از این کمپ در واقع با چادر و خیمه در واقع پوشیده شده و هیچ امکان اطفای حریقی توی کمپ تعبیه نشده. متاسفانه الان این پناهجوها توی خیابون و جنگل آواره هستن بدون هیچ امکانات بهداشتی، بدون هیچ دسترسی به آب و غذایی و حتی در واقع پتو یا لباس برای محفوظ موندن از سرما و گرما هم در اختیارشون نیست. بسیاری از این افراد زنان، کودکان، افراد مسن و سالخورده هستند که پلیس هم به خاطر قرنطینه و شیوع کرونا ویروس به این افراد اجازه ورود به شهر رو نمیده و تا الان هم دولت یونان برای اسکان مجددشون هیچ اقدامی به عمل نیاورده. آقای محسن، میدونم که الان خیلی از این پناهجویان به شکلی آواره شدن. کجا اسکان داده شدن؟ بله، سلام خدمتتون عرض میکنم. این پناهجوها فعلا در هیچ جا اسکان داده نشده. الان همشون داخل خیابونا هستن. فقط اومدن یه سری از بچهای زیر سن رو انتقال دادن به یه سری جای دیگه، ولی در حال حاضر کل پناهجوهای لسبوس که داخل موریا باشن هیچ جایی اسکان داده نشده بهشون. الان خب این پناهجوهایی که داخل خیابون هستن باید لب دریا بخوابن یا تو خود خیابون بخوابن که متاسفانه نه پتویی نه لباس گرمی. با این سرما بچه‌هایی هستن که پاهاشون سوخته، خانمایی هستن که گازهای اشک‌آور خورده تو چشاشون، آقایونی هستن که با ضرب و شتم پلیسای یونان دستگیر شدن، به داخل زندان انداخته شدن، مردای مجرد هم همینطور. عرضم خدمتتون خب الان خیلی سخته براشون که بخوان به اسکان بهشون بدن یا اینکه لباس گرم و پتو مناسب بهشون بدن. در این صحبت شما در این تصاویری هم می‌بینیم از همین کمپ که اتفاقا تعدادی از پناهجویان برای ما فرستادن از آنچه که دیشب اونجا گذشت. بله. این اتفاق دیشب ساعت 12 شب رخ داده. 4 طرف کمپ موریا رو آتش زدن که دیگه به صورت وسیع‌تر انجام دادن. دیگه داخل خود کمپ موریا اومدن. الان کل خود همین کمپ تمام سوخته شده، یعنی هیچ اقدامی نمیشه دیگه کرد بابت اسکان مردمایی که داخل همین کمپ داشتن زندگی میکردن. الان وضعیت این کمپ که 3500 نفر جمعیت باید داشته باشه الان 13000 نفره
ازدحام جمعیت باعث همچین چیزایی میشه که جنگ و دعوا و آتش‌سوزی بیشتری بشه. خانم آقایزاده، میدونم که قبل از این داستان آتش سوزی و پیش از اون کرونا هم شرایط خیلی عالی نبوده در این کمپ. یه توصیف کوتاهی اگر برای ما بکنید از شرایط پناهجویان در این کمپ ممنون میشم. خیلی کوتاه. بله آقای فرزاد، من حدوداً میتونم بگم 13 ماهه که متاسفانه دارم توی لسبوس و توی این جزیره زندگی میکنم. مدت زیادی توی کمپ موریا بودم. متاسفانه به ازای هر 150 نفر یک دستشویی، به ازای هر 300 نفر یک دونه حموم وجود داره. افراد محل اسکانشون چادرها هست که اون هم بعضاً به صورت مشترک در واقع ازش استفاده میکنن. هیچ امکانات بهداشتی، پزشکی، دارویی و هیچی وجود نداره. دقیقاً این افراد دارن توی جنگل و در واقع جهنمی ترین کمپه که دارن زندگی میکنن. متاسفانه این آمار حتی به 30,000 تا هم رسیده بود توی زمستون گذشته که الان به 13,000 رسیده، ولی همچنان کمپ ظرفیت در واقع در اختیار گذاشتن امکانات برای این پناهجویان رو نداره. الان که دیگه واقعا شرایطشون اسفناکه. متاسفانه کودکان، زنان، افراد سالخورده بینشون و پناهجوهای ایرانی دیده میشه که ساعت هاست چیزی نخوردن برای تغذیه خودشون، حتی آب آشامیدنی در اختیارشون نیست. بله، ممنونم از هر دوی شما، مرجان آقایزاده و محسن، دو پناهجوی ایرانی در جزیره لسبوس یونان. ممنونم. نازنین زاغری مدیر پروژه‌ای در بنیاد تامسون رویترز بود، بنیادی که در زمینه‌های مختلف مثل آموزش روزنامه‌نگاری و مشاوره حقوقی فعالیت می‌کنه. اما وقتی به دیدار با خانواده‌اش به ایران رفت، در راه بازگشت به لندن در فرودگاه امام به همراه بچه خردسالش بازداشت و زندانی شد. شما ممنوع فروش هستید، باید تشریف بیارید. زندانی شدن نازنین زاغری به تلاش دیپلماتیک بین دولت‌های ایران و بریتانیا منتهی شد. همسرش و نهادهای مدافع حقوق بشر این اقدام حکومت ایران رو گروگانگیری خوندن، به ویژه وقتی که پای قضیه بدهی بریتانیا به ایران سر معامله تانک‌های چیفتن هم وسط کشیده شد. تلاش‌های دولت بریتانیا برای آزاد کردن نازنین زاغری هنوز به جای نرسیده. همسرش ریچارد حتی چند روز پیش جلوی سفارت ایران در لندن تحصن کرد و دست آخر دخترش که چند سالی در ایران مونده بود تونست پیش پدرش در بریتانیا برگرده و بالاخره با شیوع کرونا در ایران دادگاه اونو با پابند به خونه فرستاد تا توی خونه زندانی بشه و حالا هم که خبر رسیده بعد از 4 سال زندان اتهام تازه علیهش مطرح شده. ریچارد رتکلیف ساعتی پیش در استودیو درباره این اتهامات جدید و تلاشاش برای آزادی همسرش گفت. دیروز بردنش تا قاضی سلاطری ببینه و گفت که با یک پرونده جدیدی روبرو هست به جرم تبلیغ علیه نظام. معلوم شده که این پرونده قدیمی هست که اولین بار در سال 2017 علیه او مطرح شد و بعد دوباره سال 2018 مطرح شد و همونطور که شما نشون دادید اون موقع بسته شد وقتی که آقای جانسون و وزیر خارجه اونجا رفتن تا مداخله کنن. ما روز خیلی بدی داشتیم دیروز و من نگران هستم که روز یکشنبه چه اتفاقی میخواد بیفته. پشت درهای بسته گفتگوهایی که من داشتم با وزارت خارجه بوده که گفتم شما گفتید که میخواد مسئولیت دیپلماتیک بدید ولی کاری نکردید. شما باید شروع بکنید اطمینان حاصل بکنید که مقامات ایرانی به نازنین احترام بذارن و باهاش درست برخورد بکنن، رفتار بکنن. ریچارد رتکلیف بود، همسر نازنین زاغری، در گفتگو با ایران اینترنشنال. امارات متحده عربی و اسرائیل که به سرعت در حال توسعه روابط تجاری و امنیتی و نظامی هستند، رسما 15 سپتامبر توافق صلح دو کشور رو در کاخ سفید به میزبانی دونالد ترامپ برگزار می‌کنند. در همین حال رئیس بانک هاپوئلیم، بزرگترین بانک اسرائیلی در دبی، مهمون اماراتی هاست تا به زودی شعبه این بانک رو در اونجا راه اندازی کنه. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو اسرائیل با ماست. بابک، خیلی به سرعت داره این روابط گسترش پیدا می‌کنه، از تازه ترین ها بهمون بگو. بله، در حالی که اسرائیل در عمق بحران شدید کرونا به سر میبره و احتمال بازگشت حکومت نظامی سراسری در اسرائیل بسیار وجود داره،
هفته دیگر آقای نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل راهی واشنگتن میشه تا توافق صلح که در اسرائیل اون را تاریخی میخونن بین اسرائیل و امارات متحده عربی امضا بکنه. این قرارداد که بین آقای نتانیاهو و عبدالله بن زائد وزیر خارجه امارات و در حضور پرزیدنت ترامپ در کاخ سفید امضا خواهد شد، روابط کامل سیاسی، اقتصادی و فرهنگی بین دو کشورها شامل میشه. شب گذشته آقای نتانیاهو در توییتی نوشت که من افتخار میکنم که هفته آینده به دعوت ترامپ به واشنگتن میرم تا در مراسم تاریخی امضای قرارداد صلح با امارات شرکت کنم. از اون سو هندالعتیبه، یکی از مقامات ارشد اماراتی، نیز با صدور بیانیه این روزها را لحظه‌های بیادماندنی در تاریخ دو کشور و منطقه توصیف کرد. ولی آنچه که این جشن‌ها را کمی تحت تأثیر قرار میده جلسه اتحادیه عرب هستش که امروز تشکیل شد و رهبران تشکیلات خودگردان فلسطینی که به نظر میرسید در روزهای اخیر کمی لحن خودشون را در اعتراض به عادی سازی بین اسرائیل و امارات ملایم‌تر کرده بودند، در این جلسه به شدت به این توافق حمله کردند. ریاض المالکی وزیر خارجه این تشکیلات خودگردان در سخنانش از اتحادیه عرب خواست که طرح عادی سازی روابط با اسرائیل را رد کنند. در کنار این باید بگیم که شرکت هواپیمایی اسرائیل هم از 15 ماه اکتبر پروازهای مستقیم خودش را به امارات آغاز میکنه و پیش بینی میشه که حتی قبل از اون شرکت‌های هوایی امارات، اتحاد هم این پروازهای مستقیم را بین دو کشور پی بگیرند. بابک اسحاقی در تل آویو، ممنونم از تو. کمتر از 8 هفته دیگه تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا مونده. انتخاباتی تاریخی که میتونه روی زندگی خیلی از مردم جهان تأثیر بذاره. از این به بعد هر هفته در بخش جدیدی با عنوان کدام آمریکا سعی میکنیم به سوالهای متداول درباره انتخابات ایالات متحده بپردازیم. این شما و این اولین قسمت از کدام آمریکا. از این به بعد و در این مجموعه ویدیوهای کدام آمریکا به نقشه جنگ در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا سر میزنیم و از دو آمریکایی میگیم که ترامپ و بایدن برای طرفدارانشون ترسیم میکنن و برای تحققش خواهند جنگید. کمتر از چند هفته تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا باقی مونده. این دو ارتش در این مدت زمان کوتاه باقی مونده به مجموع نهایی رأی مستقیم مردم خیلی کاری ندارن. هرچه باشه برنده مجموع آرای مردم در انتخابات قبلی هیلاری کلینتون بود که نتونست به کاخ سفید راه پیدا کنه و این دونالد ترامپ بود که با بردن چند ایالت تاثیرگذار رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا شد. در نتیجه تمرکز این دو کارزار روی ایالت‌هایی که ممکنه نتیجه انتخابات رو معین کنن. اینکه چرا چند ایالت اینقدر تاثیرگذار میشن بخشیش به سیستم انتخابات غیر مستقیم رئیس جمهوری در آمریکا برمیگرده. ولی این همه قصه نیست. مسئله اینجاست که در 2 دهه اخیر فضای سیاسی در آمریکا حسابی دو قطبی شده. این نمودار رو ببینید. مرکز تحقیق پیو در یک پروژه تحقیقاتی به مدت 2 دهه وفاداری رای دهندگان آمریکایی به حزبشون و دشمنیشون رو با حزب مخالف اندازه گرفته. این وضعیت جو سیاسی آمریکاست در سال 1994. جمهوری خواهان با رنگ قرمزن و دموکرات‌ها با رنگ آبی. همونطور که می‌بینید اکثر مردم در وسط هستن، رنگ خاکستری، جایی که همپوشانی زیادی هست بین عقاید جمهوری خواهان و دموکرات‌ها. اما هر چه جلوتر میریم آهسته آهسته شکل این نمودار تغییر پیدا میکنه و شکافی عمیق فضای سیاسی آمریکا رو 2 شقه میکنه تا اینکه میرسیم به سال 2017. همونطور که میبینید جمعیت آدم‌های اون وسط حسابی کاهش پیدا کرده و حالا دموکرات‌ها و جمهوری خواهان خودشون رو در 2 قطب مخالف میبینن و به هم اعتماد زیادی ندارن. این نمودار بالایی باعث شده بیش از پیش تکلیف رأی ریاست جمهوری خیلی از ایالت‌های آمریکا از قبل معلوم باشه. البته که هر معجزه‌ای ممکنه، ولی به احتمال قریب به یقین 29 رأی الکترال نیویورک به بایدن میرسه. کما اینکه از سال 1984 و از زمان رونالد ریگان به این طرف نیویورک به هیچ کاندید ریاست جمهوری جمهوری خواهی روی خوش نشون نداده. از اون طرف کارزار بایدن در ایالتی مثل یوتا نه وقتی تلف میکنه و نه پولی، چون آخرین باری که یک نامزد ریاست جمهوری دموکرات در اون ایالت برنده شد بیش از نیم قرن پیش بود و زمان مرحوم لیندون جانسون. همونطوری تکلیف 35 رأی از 538 رأی انتخابات آمریکا روشن شد. کافیه بقیه ایالت‌های به شدت جمهوری خواه و به شدت دموکرات رو به این نقشه اضافه کنیم تا ببینیم که چطور تکلیف کم و بیش بیشتر ایالت‌ها مشخصه. می‌بینید که تکلیف بیش از 300 رأی از 538 رأی کالج الکترال یا مجمع گزینندگان کم و بیش روشنه.
دعوای اصلی حالا سر ایالت‌های خاکستری رنگه، سوینگ استیتس یا ایالت‌های چرخشی یا رقابتی که با وجود دو قطبی شدن فضای سیاسی در آمریکا همچنان ممکنه بین دو حزب دست به دست بشن. سوال $1,000,000 اما اینه که این دو فرمانده جنگ، ترامپ و بایدن، مرزهای کارزارشون رو چطوری میچینن و خاکریزهاشون رو کجای این ایالت‌های خاکستری حفر میکنن. در قسمت بعد از این نقشه نبرد گپ خواهیم زد و در طول این چند هفته باقی مونده در این مجموعه کدام آمریکا خاکریز به خاکریز و تونل به تونل شما رو با گوشه گوشه این نقشه جنگ سیاسی آشنا خواهیم کرد. باز هم در رابطه با همین انتخابات آمریکا از امشب در مجموعه مستندهای کوتاه جاده انتخابات 2020 یا 2020 بهاره خدابنده از غرب تا شرق آمریکا سفر میکنه، با مردم این کشور صحبت میکنه و سعی میکنه به سوالهایی که خیلی از ماها درباره این انتخابات مهم داریم پاسخ بده. اولین قسمت از سری مجموعه بهاره امشب ساعت 21:45 به وقت تهران، یعنی تقریبا 1 ساعت دیگه پخش میشه. خود بهاره هم الان از فکر میکنم بیابانهای نوادا به ما پیوسته. بهاره به من بگو که در این مدت چه ها دیدی، چه داری میسازی و چه باید امشب ببینیم؟ سلام فرود. ما الان در واقع همونطور که گفتی در یکی از مناطق دورافتاده ایالت نوادا هستیم. اولش قبل از اینجا لاس وگاس بودیم و قبل از اون هم در لس آنجلس کالیفرنیا بودیم. چیزایی که تا الان دیدیم خب به خاطر اینکه ما قسمت اولمون رو در کالیفرنیا، ایالت کالیفرنیا فیلم گرفتیم و کالیفرنیا همونطور که خودت هم داشتی از چند مثال می آوردی از ایالت‌هایی هستش که سال بیشتر از 3 دهه هست که الان به دموکرات‌ها رأی داده و بنابراین یک ایالت آبی به حساب میاد. واسه همین هم مستند ما در واقع نظر مردمی است که بیشتر طرفدار جنبش Black Lives Matter، اعتراضاتی که این چند وقته در خیابان‌های آمریکا اتفاق افتاده، بیشتر طرفدارهای اونها هستن. این چیزی هستش که ما در قسمت اول مستند خواهیم دید. همینطور سر زدیم توی هالیوود، به ستاره‌های هالیوود، با چند نفر از هنرپیشه‌های هالیوود و مدیر برنامه‌های هالیوود صحبت کردیم که نظر اونها رو هم بدونیم، صحبتایی که راجع به ترامپ می‌کنن دلیلش رو بفهمیم چیه. این چیزی هستش که در قسمت اول خواهیم دید. قسمت بعدیمون در مورد لس آنجلس خواهد بود. چیزی که من دیدم اونجا این که خب اساسش بر اساس اقتصادش در واقع بر اساس توریسم، بر اساس گردشگریه و برای همین در طی این چند وقت به خاطر ویروس کرونا به شدت آسیب دیده و ما گفتگو می‌کنیم با مردم، با کسایی که اونجا کار می‌کنن در واقع که ببینیم اینجوری چطور تحت تاثیر قرار گرفتن و خب لس آنجلس از جاهایی هستش که ممکنه که در این انتخابات تغییر بکنه. قبلا به دموکرات‌ها رأی دادن مرتب، منتها این بار به خاطر اینکه نگاه بیزینسی خیلی بیشتر دارن به اوضاع اقتصادی ممکنه که نظرشون عوض بشه. اما توی مستند اپیزود بعدی در واقع خواهیم دید که نظرشون آیا عوض میشه یا نمیشه. بهار، این کشور وسیع با 50 تا ایالت واقعا مثل 50 تا کشور مختلف میمونه. بعضی ایالت‌ها هستن که هرچند همه انگلیسی زبانند ولی از نظر فرهنگی با هم تفاوت دارن، سر موضوعات حساس اختلاف نظر وجود داره. در همین یکی دو تا ایالتی که تا حالا سفر کردی چقدر این تفاوت‌ها مشهود بود؟ اصلا قابل باور نیست وقتی که میچرخی، حتی از شهر به شهر میری، آدما با هم کاملا نظرشون متفاوته. خب یه بخشی هستن که دموکرات‌ها رأی میدن، یه بخشی هستن که به جمهوری‌خواها رأی میدن، ولی یه بخش زیادی هم هست که این خیلی باعث تعجب من شده که اصلا نمیخوان رأی بدن در انتخابات، نمیخوان شرکت بکنن و این به این علت هستش که اصلا معتقد هستن که خب این سیستم الان طوری نیست، یعنی انتخاب‌هایی که دارن رو الان خیلی قبول ندارن، معتقد هستن که خیلی جوابگوی نیازهای اونها نخواهد بود و در واقع دارن انتخابات رو تحریم میکنن. البته هیچ جنبشی وجود نداره، این الان سالهای ساله که داره اتفاق میفته، چیز جدیدی نیست. منتها همونطور که گفتی اصلا این کلا این جدایی بین و دو دستگی بین مردم به وضوح حتی خیابون به خیابون دیده میشه دیگه، چه برسه به اینکه تو شهر به شهر بخوای بری و ایالت به ایالت بخوای بری. من این رو بگم که ما از غرب آمریکا به شرق آمریکا داریم میریم، 12 تا شهر رو قرار هست که ببینیم. یک سریشون شهرهای بزرگ هستن و تاثیرگذارن، یک سری دیگه شهرهای کوچیکی هستن، مثلا همین جایی که الان ما داریم میبینی وسط بیابون هستیم، به قول خودت دهکده‌های کوچیکی هستن که خب ما مثلا در واقع یک گروه کوچیکی از مردم رو باشون صحبت میکنیم که در واقع نظر اونها رو هم بدونیم چطور فکر میکنن در مورد این انتخابات و آیا اصلا شرکت میکنن یا نه. بهاره خدابنده از به قول خودش دهکده‌ای در ایالت نوادا در همسایگی کالیفرنیا. ممنونم از تو. تصاویری هم که در سمت راست می‌دیدید مربوط هست به همین مستند بهاره که تقریبا کمتر از 1 ساعت دیگه در همین شبکه میتونید اون رو اولین قسمتش رو ببینید. دانشگاه آکسفورد ادامه کار روی واکسن کرونا رو متوقف کرده. علت این کار بیمار شدن یکی از داوطلبانیه که واکسن بهش تزریق شده.
دکتر ماهان غفاری، محقق همگیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد با ماست. آقای غفاری، چه اتفاقی افتاد؟ ببینید، دقیقاً این خبر دلیل این هست که دانشمندان و محققین تاکید دارن به فاز 3 و انجام اون در اسکیل بالا. اینکه ما ببینیم عوارض جانبی در افراد شکل میگیره کاملاً چیز دور از انتظاری نیست. فراموش نکنیم که جامعه آماری واکسن آکسفورد و که به همکاری شرکت آسترازنیکا داره انجام میده در انگلستان هم و در کل تقریباً چیزی نزدیک 30 تا 40 هزار نفر رو در فاز 2 و 3 خودش دارن آزمایش‌های واکسنی روشون انجام میدن و این شخص ولی یک نفر همونطور که گفتیم دچار عوارض جانبی شده. این بیماری که این شخص بهش دچار شده بهش گفته میشه ترانسورس مایلایتیس که حالا بهش میگن میلیت عرضی، که یک جور آسیب نخاعی هست که به تناب نخاعی شخص ممکن است آسیب برسونه. به خاطر احتمال میره به خاطر آسیب هایی هستش که ممکنه باکتریایی یا ویروسی باشه. برای همین تردید وجود داره که آیا این از عوارض جانبی واکسن هست یا ممکنه این شخص به طور طبیعی این رو گرفته باشه. چون عارضه جانبی نادری هم هست، این گمان زده میشه که حتی ممکن است که ربطی هم به واکسن نداشته باشه، اما تحقیقات مستقلی که کمیته‌های علمی در روزهای آتی روی این خواهند داشت برای ما مشخص میکنه که چقدر این مسئله جدی هست. اما باید تاکید کنم این جزء پروسه طبیعی هر واکسنی است که تو مرحله 3 هست و دقیقاً این نشون میده که اون ارگان‌های کنترل کننده و نهادهای مستقل کنترل واکسن با این بررسی ها نشون میدن که تضمینی بر امنیت واکسن هست که وقتی که بخواد توزیع در جامعه بزرگتر بشه سیفتی خودش رو داشته باشه. ممنونم از شما ماهان غفاری، محقق همگیرشناسی از آکسفورد با ما. من بشر نیستم، رباتم، یه ربات متفکر. اینا اولین جملات مقاله یه رباته که در روزنامه گاردین چاپ شده و برای خیلی ها این سوال رو پیش آورده که اگر این ربات‌ها پیشرفته تر بشن آیا ممکنه دیگه استادهای دانشگاه و پژوهشگران یا حتی ما روزنامه‌نگاران از نوشتن مقاله بی‌نیاز بشیم یا بدتر از اون بیکار بشیم؟ پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از مونتریال کانادا با ما. آقای ناظمی، چقدر من باید نگران باشم؟ فعلا لازم نیست خیلی نگران باشیم. چیزی که ما میدونیم اینه که اولا در مورد این خبر خاص یه مقدار بزرگنمایی و هایپ اتفاق افتاده. دلیلش هم این هستش که همونطوری که میدونید در واقع این یک سیستم، یک الگوریتم ماشین لرنینگ بوده که از قبل بر مبنای انبوهی از داده‌هایی که بهش داده شده بوده سعی میکنه که ساختار گفتگو رو شبیه سازی بکنه به اون معنایی که ما تو ذهنمون هست از ایده‌های علمی تخیلی. هنوز هوش مصنوعی و همونطوری که میدونید لید خبر رو در واقع خود تیم گاردین بهش داده. همین جمله‌ای که شما خوندین در واقع متنی بوده که خبرنگارای گاردین دادن. نرم افزار 8 تا متن متفاوت رو تولید کرده. ادیتورهای گاردین اومدن و به قولشون جملات این 8 تا متن رو کنار هم گذاشتن. بنابراین واقعا به اون معنا نوشته یک هوش مصنوعی نیستش، بیشتر یک دیتا ماینینگ و در واقع استخراج داده از انبوهی متن هست با ماشین لرنینگ انجام میشه. با این وجود تعداد زیادی ابزار هوش مصنوعی در حال حاضر از جمله در شبکه خبرنگاری وجود داره. جایی مثل واشنگتن پست از ابزاری مثل تلگراف استفاده میکنه، خبرگزاری رویترز، معمولا برای پوشش دادن بخش‌ها و خبرهایی که خیلی خبرنگارا دیگه نمیتونن برن. برای مثال میدونی که در المپیک بخشی از اخبار رقابت‌های کم اهمیت‌تر رو این ربات‌ها یا ربات‌های در واقع الگوریتمی پوشش میدادن. در واشنگتن پست در واقع برای اخبار انتخابات خیلی محلی و خیلی جزئی در واقع بر مبنای یک متن پیش طراحی شده اینها انجام دادن. فعلا دلیلی نداره نگران باشیم، اگرچه واقعیتش اینه که با افزایش هوش مصنوعی مقدار زیادی از شغل‌هایی که ما قبلا انجام میدادیم به صورت دستی تغییر خواهد کرد. بخشی از اون به نرم افزارهای معتمدتر سپرده خواهد شد. البته این به معنی از بین رفتن شغل‌ها نیستش، تغییر و انتقالی انجام میشه. ما از جمله ما به عنوان خبرنگاران نیازمند این هستیم که مهارت‌های جدیدی یاد بگیریم که بتونیم از این ابزار استفاده بکنیم. آقای ناظمی، صدای خود شما هم کمی رباتیک است، ولی گمان نمی‌کنم که در حقیقی بودن شما شک و تردیدی باشه. فکر می‌کنم مشکل فنی است با میکروفونتون احتمالاً. سوال دوم می‌خوام اینو ازتون بپرسم که به هر حال همونطور که خودتون هم گفتید یک سری از شغل‌ها به نظر میاد که در خطر جدی‌تری هستن برای اینکه از بین برن. به نظر شما که خیلی خبرنگار علمی هستید کدام شغل‌ها هستش که احتمالاً مثلا طی 4-5 سال یا 10 سال آینده دیگه محو خواهند شد؟
بخش بزرگی از فشار در واقع برای شغل‌هایی هستش که اصطلاحاً خدمات عمومی یا سرویس‌های عمومی رو انجام میدن. کارمندان بانکی که برای مثال رفتارهای عمومی و تراکنش‌های ما رو انجام میدن، یا پاسخگوهایی که در واقع سعی میکنن بخشی از خدمات عمومی و سرویس‌های خدماتی رو ارائه بدن. اینها در مرحله اول قرار دارن. مرحله بعدی با افزایش در واقع فرآیندهای رباتیک، برای مثال پروژه‌ای مثل حتی معدنکاری ممکنه که تغییر بکنه، صنعت خودرو خیلی ممکنه تاثیر بگیره، ولی در نهایت در یک بازه یه مقدار دراز مدت تقریبا همه ما از این تغییر فناوری تحت تاثیر قرار خواهیم گرفت. خیلی ممنونم از شما. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از مونتریال کانادا. کمی هم پوزش میخوام برای مشکل صوتی که در ارتباط ما وجود داشت. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اشاره بکنم که این شنبه تیتر اول نخواهیم داشت، اما از یک شنبه دوباره در خدمت شماییم. پس تا یک شنبه، بدرود.